برای سردار مغنیان یدوتون. ترانه داوود. تنها در خدا جانم آرام می‌یابد، نجاتم از اوست. تنها اوست کوهپاره من، نجات من و پناهگاه من. سخت فرو نخواهم غلطید. تا بکی به مرد حمله میکنید، تا که او را همه‌تان به هلاکت برسانید، به مانند دیوار خمیده و تواره کلویده. تنها قصد آن دارند که او را از مرتبهش سرنگون سازند. کذب را دوست می‌دارند، با زبان خود برکت می‌دهند، ولی اندرون خود لعنت می‌گویند. سیلا. تنها در خدا آرام یاب ای جانم، زیرا که امیدم از توست. تنها اوست کوهپاره من، نجات من و پناهگاه من. فرو نخواهم غلطید. نجات من و جلال من در خداست. کوهپاره قوت من و پناهگاه من در خداست. اما وقت به او توکل کنید ای قوم، دلهای خود را به حضور او خالی کنید. خدا پناهگاه ماست. سیلا. بنی آدم چیزی بیکارند، فرزندان انسان بسانی کذب. اگر به ترازو گذاشته شوند، همه‌شان یک جایه از هیچ هم کمترند. به استثمار توکل نکنید و با تاراج نبالید. وقتی که ثروت بیفزاید به آن دل نبندید. خدا یک کرد گفته است و دو کرد این را شنیدم که قوت در خداست. و احسان ای خداوند در توست، زیرا که تو به هر کس موافق اعمالش پاداش خواهی داد.